سلام به همه دوستای خوب و مهربون کانال پند ملا. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و هر روزتون پر از آرامش و خوشی. امروز براتون یه داستان ترسناک و طنز دارم که تهش کلی پند داره. داستان یه نذر اشتباه. داستان حاج آقا رحمت که یه مرد ساده دل و روستایی و یه نذر عجیب میکنه که زندگیش زیر رو میشه. پس با من باشین تا اول ماجرا رو کامل و مفصل بگم. حاج رحمت پیرمردی بود با ریش سفید و چهره‌ای مهربون. توی روستای کوچیک حوالی همدان زندگی میکرد. زندگیش مثل خیلی از ماها پر از دغدغه و سختی بود. زن و 2 بچه کوچیک و بدهی‌های پشت بدهی، مشکلات روزمره و یه عالم دعواهای خانوادگی که تمامشون از چیزای کوچیک شروع میشد و بزرگ میشد. یه هفته بود که خونه‌شون تبدیل شده بود به میدون جنگ. صبح تا شب دعوا و قهر، گاهی سر چای، گاهی سر ناهار و گاهی هم حتی سر اینکه کی باید ظرفا رو بشوره. حاج رحمت دلش پر بود. هر روز صبح که از خواب بیدار میشد، نمیدونست چطور میتونه دل خانواده رو آروم کنه. اون روز صبح وقتی نور خورشید تازه داشت میافتاد روی برگ‌های درخت سیب توی حیاط، حاجی نشسته بود زیر درخت و فکر میکرد. زمین رو با انگشتاش کند و روی خاک گرم حیاط خط میکشید. دلش میخواست یه کاری کنه که همه چی درست بشه، یه کاری که خدا رو خوش بیاد و دعواها تموم شه. حاج رحمت با خودش گفت چاره کار نذر و دعاست. اگه یه نذری کنم که خدا دلش به رحم بیاد، شاید همه چی درست شه. ولی خب حاجی سواد زیادی از دعا و نذر نداشت. چیزایی که شنیده بود رو به زبون خودش میگفت. نشست و شروع کرد نذر کردن. یا رب اگه دعوامون تموم بشه و خونه ما آروم بشه، من هر چی دارم، حتی یه چیز عجیب و غریب رو نذر میکنم. راستش خودش هم نمیدونست اون چیز عجیب دقیقاً چیه. یه قفس چوبی کوچیک که توی زیر زمین داشت. یه قفس که نسل در نسل تو خونه‌شون بود و کسی نمیدونست توش چیه. حتی حاجی هم مدت‌ها بود که فراموشش کرده بود. شب که شد همه خسته بودن. زن و بچه‌ها شام خوردن و رفتن تو اتاقشون. حاج آقا هم رفت تو اتاقش که بخوابه. ماه توی آسمون میدرخشید و نورش از پنجره توی اتاق میتابید. اما وقتی یادش به قفس توی زیر زمین افتاد، یه چیزی تو دلش لرزید. یه صدای خشخش خیلی آروم. انگار یه چیزی داره تو قفس حرکت میکنه. اولش فکر کرد که خوابه، ولی صدا تکرار شد. قلبش تند زد. رفت پایین به سمت زیر زمین. قفس رو باز کرد و چیزی ندید جز تاریکی و یه بوی نم. صبح که شد بچه‌ها گفتن شبها صدای عجیبی میشنون، مثل صدای قدم زدن و زمزمه کردن. زن حاجی هم کم کم باور کرد و نگرانی تو چهرش نشست. حاج آقا هم حس میکرد اتفاقات عجیبی تو خونشون رخ میده، ولی نمیتونست بفهمه چی شده. سایه هایی که شبها روی دیوار ظاهر میشدن ترس رو به دل همه انداخته بود. حتی خودش هم کم کم داشت میترسید، ولی سعی میکرد تو دلش آروم باشه. چند روز گذشت و همه چیز بدتر شد. حاجی به دنبال جواب بود. رفت سراغ یه پیرزن روحانی محل و چند تا آدم بزرگتر که دعا و نذر رو بلد بودن. همه فقط گفتن حاجی نظرت یه جوری بوده که باعث شده یه اتفاق عجیب بیفته. باید مراقب باشی. حاج آقا نمیدونست چی کار کنه، ولی یه چیز رو خوب فهمیده بود. اینکه نذر کردن بدون فکر و شناخت ممکنه خیلی چیزا رو خراب کنه. صبح روز بعد هوا خنک و دلانگیز بود، ولی تو خونه حاجی خبری از آرامش نبود. زن حاجی با چشمای خوابالود و نگران داشت توی آشپزخونه غذا آماده میکرد، اما با صدای عجیبی که از اتاق خواب بچه‌ها میومد گوشش تیز شد. بچه‌ها به جای اینکه مثل همیشه شاد و سرحال باشن، یه جورایی ترسیده بودن و نمیخواستن حرف بزنن. صدایی مثل زمزمه‌های آروم و یه سری صداهای نرم و خشدار می اومد که هیچ کس نمیفهمید چیه. ظهر که شد حاجی مشغول کارهای باغچه بود، اما هر چند دقیقه یه بار نگاهشو به سمت خونه میکرد. انگار یه چیزی دنبالش میکرد. وقتی هوا کم کم تاریک شد، توی اتاقها سایه هایی روی دیوارها میرقصیدن. سایه هایی که شکلشون مشخص نبود، ولی هیجان انگیز و ترسناک بودن.
زن حاج آقا و بچه‌ها هر شب از ترس بیدار می‌شدن و میگفتن بابا یه چیزی اونجاست، من دیدمش. ولی حاجی میگفت نترسین، اینا همش تخیله، خواب هاتونه. اما خودش دلش لرزید. شب بعد وقتی همه تو اتاق‌ها خوابیده بودن، حاجی یه بار از خواب پرید. صدای پاهای نرم و سبک میومد، انگار کسی داره توی خونه راه میره. اول فکر کرد بچه‌ها اومدن از اتاق بیرون، ولی وقتی چراغ رو روشن کرد هیچ کسی نبود. رفت سراغ زیر زمین، جایی که قفس رو گذاشته بود. دوباره صدای خشخش و تکانهای مبهم شنید. قلبش به تندی میزد، اما یه چیزی بهش میگفت بره و بفهمه موضوع چیه. روز بعد حاجی رفت سراغ پیرزن همسایه، پیرزنی که موهای سفید و دستای لرزون داشت. با یه نگاه جدی گفت حاجی این نظر تو یه جور نظره که دنیای دیگر را به زندگی شما وصل کرده. باید مواظب باش، چون چیزایی که نظرت رو جذب کرده دست کمی از جن و ارواح نداره. حاجی مات و مبهوت شده بود. با خودش فکر کرد پس نظر من اون چیزی که میخواستم نبوده. حالا چیکار کنم؟ حاجی دیگه شبها نمیتونست راحت بخوابه. همش فکر میکرد اون قفس تو زیر زمین چیه و چرا بعد از نظرش خونش تبدیل شده به یه جای ترسناک. دلش برای زن و بچه هاش میسوخت که از ترس بیدار میشدن و حاجی هم نمیتونست کاری بکنه. یه بار که کنار پنجره نشسته بود و با آسمون نگاه میکرد، با خودش گفت خدا جون من اشتباه کردم، کمک کن که این کابوس تموم شه. صبح روز بعد حاجی رحمت مثل همیشه زود بیدار شد. دلش قرص نبود و فکر میکرد باید یه کاری کنه تا این ترس دلهوره از خونش بره. یاد قفس افتاد، قفس قدیمی زیر زمین، چیزی که خودش تا حالا حتی بهش توجه نکرده بود. تصمیم گرفت امروز یه جورای راز این قفس رو بفهمه. رفت سراغ پسرش و گفت پسر جون میخوام امروز بری و اون قفس رو باز کنی و ببینی توش چی هست. پسرش که ترسیده بود اول مخالفت کرد، اما وقتی پدر با جدیت گفت قبول کرد. وقتی در قفس رو باز کردن، چیزی که دیدن هیچ شباهتی به اون چیزی که انتظار داشت نداشت. قفس پر بود از یه عالم کاغذهای کهنه و دست‌نوشته‌های قدیمی، یه تکه پارچه کهنه و یه جعبه کوچیک. هیچ اثری از حیوان یا چیزی زنده تو قفس نبود. اما یک بار صدایی از جعبه چوبی اومد، صدایی مثل ناله یا آه. حاجی و پسرش از ترس عقب رفتن. حاجی گفت چیه این؟ لابد یه جادوگر یا یه داستان قدیمی توشه. حاجی شروع کرد به باز کردن کاغذها. نامه‌هایی از اجدادشون بود که توش نوشته شده بود این قفس به خاطر یه نظر قدیمی ساخته شده که باید یه چیزی توش نگه داشته بشه تا خونه آرامش داشته باشه. اما ته نامه‌ها یه نوشته عجیب بود. اگه اشتباه نصب کردی این قفس به دروازه دنیای دیگه تبدیل میشه. شب که رسید خونه دوباره پر از صدای ناله و زمزمش. این بار صدای آروم و واضح بود که انگار یه نفر داره از داخل قفس حرف میزنه. حاجی نزدیک قفس رفت و با صدای لرزون پرسید کی اونجاست؟ صدای آروم جواب داد من روح نظر اشتباهم. حاجی ترسید ولی پرسید چی کار باید بکنم؟ روح گفت باید نظرتو اصلاح کنی. باید یه چیزی نصب کنی که دل خدا رو نرم کنه، وگرنه این سایه ها و صداها همیشه با تو هستن. حاجی نفس عمیق کشید و گفت باشه اما چطور؟ روح جواب داد فردا صبح اول به خدا و دوم به مردم روستا کمک کن. نظرت رو با عمل اصلاح کن، نه فقط با حرف. صبح روز بعد حاج رحمت با دل پر امید بیدار شد. تصمیم گرفته بود که نظری که کرده رو اصلاح کنه و خودش رو از این کابوس نجات بده. اول صبحی رفت سراغ زن و بچه ها و با صداقت ماجرای قفس و نظر اشتباهش رو تعریف کرد. زن و بچه ها اول باور نمی کردن، ولی وقتی دیدن حاجی جدیه تصمیم گرفتن همراهش باشن. حاجی رفت سراغ همسایه ها و پیرزن ها و بچه های روستا. شروع کرد به کمک کردن به هر کسی که میشد، از برداشتن سبدهای سنگین و کمک به پیرمردهایی که راه میرفتن تا رفع مشکلات کوچک خانوادگی. این کارها نه تنها دل مردم رو شاد کرد، بلکه آرامشی هم به خود حاجی داد که مدت‌ها حس نکرده بود. شب که شد سایه ها دوباره تو خونه ظاهر شده، اما این بار حاج آقا ترسید ولی پا پس نکشید. به جای فرار با شجاعت ایستاد و شروع کرد با اون سایه ها حرف زدن. گفت میخوام به خدا و مردم روستام کمک کنم، لطفاً بهم فرصت بدین. سایه ها یه لحظه ساکت شدن و بعد
با آرومی کمرنگ شدن، انگار که حرف حاجی رو فهمیده بودن. چند روزی گذشت و حاجی هر روز بیشتر و بیشتر به مردم کمک می‌کرد. دعواها تو خونه کمتر شده بود و صدای خنده دوباره به خونه‌شون برگشته بود. سایه‌ها و صداهای عجیبم کمتر و کمتر می‌شدن تا اینکه یه روز صبح وقتی از خواب بیدار شدن دیگه هیچ سایه و صدایی نبود. حاجی رحمت بعد از اون همه تلاش و جبران حالا زندگیشون دوباره رو روال افتاده بود. دیگه خبری از سایه ها و صداهای عجیب نبود. زن و بچه ها هم راحت خوابیدن و خنده هاشون به خونه برگشت. اما یه چیز جالب هم اتفاق افتاده بود. حاجی فهمیده بود که هیچ نظری بدون فکر و قصد خیر نتیجه جز دردسر نداره. یه روزم که حاجی داشت با دوستاش توی دکون محله حرف میزد، یادش افتاد که قورباغه‌ای رو به اشتباه نذر همون کرده بود. قفس زیرزمین که پر از صدا و سایه شده بود. قرار بود یه قورباغه توش باشه که حاج آقا نذر کرده بود به جای یه نذر بزرگتر. دوستاش کلی خندیدن و گفتن حاجی این دفعه باید نذرت رو درست حسابی بگی، نه قورباغه. خودش هم خندید و گفت دیگه نذرهای کوچیک نمی‌کنم. و اما دوستان عزیز، حاج آقا فهمید که نذر کردن یعنی قبول مسئولیت، نه اینکه فقط حرف بزنی و بری، بلکه باید عواقبش رو هم بپذیری. همه ما تو زندگیمون اشتباه میکنیم، اما مهم اینه که جبران کنیم و بهتر بشیم. خب دوستان، این داستان ما هم تموم شد. شما تا حالا شده نذری یا قولی بدین که بعدش پشیمون بشین، یا شده کاری بکنین که فکرشو نمی‌کردین؟ لطفاً تو کامنت ها بنویسین. خیلی دوست دارم تجربه‌هاتون رو بشنوم. یادتون نره کانال پند ملا رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که داستان‌های بعدی و پندهای شیرین رو از دست ندین. همیشه یادتون باشه هر قولی و نذری یه مسئولیت بزرگه. با دل و جان بهش پایبند باشید. ممنون که تا اینجا همراه بودین. خدا یار و نگهدارتون.